سلام به همگی، صدای ما رو میشنوید از کشور ژاپن. توی این سفر آسیایی امسالمون به چین فرصت نکردیم سفر کنیم، ولی 2 سال پیش که اومده بودیم به 4 تا کشور چینی خارج از چین سفر کردیم. البته هنگ کنگ و ماکائو که یه جورایی جزء خاک چین حساب میشن ولی سیستم مستقل خودشونو دارن. تایوان و سنگاپور هم که کشورهای اکثرا چینی مستقلی هستن. توی این ولاگ خواستیم بار دیگه سفر کنیم به اون کشورها و توی این ولاگ بهتون نشون بدیم که وایب چینی که تا الان تجربه کردیم و با هم یه دور دیگه تجربه کنیم تا فرصتی بشه که به خود کشور بزرگ و زیبای چین هم سفر کنیم. من نیکا هستم. من حسین. از کانال پرشین اکسپلوررز. با ما همراه باشید. عجب طبیعتی درست کردن اینجا. واقعا پشمام. الان بین ما و این کفتارا هیچ حصاری وجود نداره. اوه چقدر جذابه. اوه خابوسای خیابونی رو. خیلی مسیر هایکش قشنگه. اینم مخصوص ترین غذای این بازار. واقعا خیلی حال کردم با حس و حال این شهر. بالاخره رسیدیم به کشور تایوان. Welcome to Taiwan. رسیدیم به هتلمون. اسمش هست وایکولوا. آره. وسایل رو امانتی دادیم به هتل. یه لباسی هم من عوض کردم اومدیم بیرون. بالاخره بعد سالها این لباسه رو به تن کردم. اینو 2-3 سال پیش نیکا همینجوری برام پسندید توی مغازه، گفتش اینو بگیر برای هر موقع رفتیم سمت شرق آسیا و حتی نمیدونستیم آره کی قراره بیایم. بالاخره روز موعود رسید. کوسه پس کوسه، کوچه پس کوچه های اینجا رو خیلی دوست دارم. رسیدیم به الیفنت ماونتین. اینجا باید یه سری پله بریم بالا. مردم میان اینجا کنار این ساینی که شبیه فیل عکس میگیرن و ما عکسمون رو گرفتیم. حالا بریم بالا خودشو ببینیم. رسیدیم به یه چک پوینت. تا الان 200 خورده پله اومدیم بالا. قشنگ ویوش. باز رسیدیم به یه چشم انداز دیگه توی راه. کلی هی چشم انداز داره. اوه اینجا رو ببین چقدر واضح تر شد. ببینید تا اینجا ما 500 تا پله اومدیم. اینجا باز یه چک پوینت دیگه است. بعد یه مرکز ورزشی پارکی زدن. اینم باز یه چشم انداز دیگه، ولی این مثل این که دیگه نوک تپه است. اونجا یه علامت نوشته بود که اینجا پیک شیانگشنه که اسم این تپه است، کوه فیل. یه چیزی حدود 1000 تا پله اگه بیشتر نه اومدیم و حالا به غیر از اینکه اینجا معروفه برای اینکه شهر تایپه رو از بالا از یه ارتفاع خیلی خوبی از بالا ببینی، یکی دیگه چیزایی که داره و میشه بهش رسید با 10 دقیقه پیاده روی از قسمت بالاترین قسمت کوه. این معبده که یه معبد کوچولو داره با یه مجسمه بزرگ. اینجا یه موسیقی هم اینجا داره پخش میشه. چه لمی داده یارو، نگاش کن. قشنگ مثل لردا اینجوری لم داده بیان به خدمتش برسه. این هم ساختمونه این عبادتگاه با یه سری مجسمه‌های خوشگل خاص چینی و جیب بروش. یا ابوالفرز نگاه کنین 1000 پا رو.
خوشگله ولی ببین 1000 پایه از دست نیکا بزرگتره، نگاه کن. بذار دستم بذارم کنارش ببینید. به این شکل. قولیه. این شما، اینم بلندترین برج کشور تایوان. این الان ورودی برجه که یه دونه شاپینگ سنتره در واقع که حالا داریم میریم واردش بشیم و دیگه مقصدمون هم همین توه. بامزه اینجا رو بالاخره رسیدیم به دفتر گوگل. طبقه 77م بلندترین برج تایوانه. از اینجا منظره شهر رو میشه دید. آره عجب منظره‌ایه. خیلی خفنه. آقا مایکرو کیچن این گوگل تایوان همونطور که حدس می‌زدید همه چیزاش به صورت تایوانی یعنی چینی نوشته شده و حتی نوشیدنی‌هاش هم اساساً همینجاست. ببین حتی اسنک‌هاش هم همه به صورت چینی نوشته شده. البته نه همش، بعضیش انگلیسیه. اینجا هم قسمت لابی طبقه 77 بشه. برای کریسمس درستش کردن. یه مقدار غذا برداشتیم اومدیم. ببینید چقدر باحاله. غذا کلا تم آسیایی، یعنی انگار که اومدیم بوفه تایوانی و در طبقه 77 بالاترین برج. نظرت چیه؟ دستیاتون حتی میوه‌هاش هم میوه‌های استوایی درگن فروت داره. خیلی خوشمزه. میوه‌های آسیایی بالاخره تونستیم یه جا کنار این پنجره و این شهر زیبا پیدا کنیم. همینجا خوبه یه توضیح راجع به شرایط کنونی تایوان بدم که بفهمید چجوری با وجود اینکه از همه لحاظ یک کشور کاملا مستقله توی سازمان ملل رسمیت نداره. اول از همه باید بدونیم تایوان از هزاران سال قبل از اینکه اصلا چینی‌ها پاشون بهش برسه رد پای تمدنش روی نقشه جهانی جا گرفته. بومیای تایوان جزو اولین دریانوردهای حرفه‌ای دنیا بودن. از 5000 سال پیش قبل از اینکه بیشتر دنیا تمدنی داشته باشه با کشتی‌های بادبانیشون به فیلیپین، اندونزی و مالزی رسیدن و از شرق تا نیوزیلند، پولینزیا و هاوایی رفتن، از غرب هم تا ماداگاسکار. زبان‌های این منطقه همگی از یه ریشه هستن که برمیگرده به تایوان. یعنی فکر کن هاوایی و ماداگاسکار که 17000 کیلومتر با هم فاصله دارن و دو سر مختلف کره زمین هستن، زبوناشون همریشه است که بهش میگن آسترونزیان. از قرن 13 چینی‌ها کم کم به تایوان مهاجرت کردند و در قرن 17 امپراتوری چینگ تایوان رو جزء خاک خودش اعلام کرد. اواخر قرن 19 امپراتوری چینگ توی جنگ با ژاپن شکست خورد و تایوان به دست ژاپن افتاد. ژاپنی‌ها تا 50 سال حکومت کردند و فرهنگ و زبان تایوان رو داشتن تغییر میدادن. هنوزم خیلی از افراد مسن تایوانی ژاپنی بلدن. بعد از شکست ژاپن توی جنگ جهانی دوم، ژاپن قبول کرد تایوان رو به جمهوری چین واگذار کنه. ولی قبل از انتقال کامل، کمونیست‌ها توی جنگ داخلی چین قدرت رو به دست گرفتن و جمهوری چین به تایوان پناه برد و پس گرفتن قدرت از ژاپن رو کامل کرد. همونجا سیستم جمهوری خودش رو ادامه داد و از سال 1987 رسما یه دموکراسی شد. چین هم که کمونیست شد، ولی میدونیم که الان دیگه سیستم اقتصادیش در عمل کمونیستی نیست. امروز تایوان یکی از موفق ترین اقتصادهای دنیاست با فقر و اختلاف طبقاتی خیلی پایین. از اون طرف چین سالهاست که به فکر تصرف تایوانه، مخصوصا چون تایوان بزرگترین تولید کننده چیپ‌های الکترونیک و سمی‌کانداکتور جهانه و کل دنیا بهش وابسته است. آمریکا هم که نمیخواد چنین موقعیتی دست چین بیفته، تهدید کرده که در صورت حمله چین وارد جنگ میشه. چین هم تهدید کرده اگه سازمان ملل تایوان رو به رسمیت بشناسه به تایوان حمله میکنه. در نتیجه تا الان تایوان نه توی سازمان ملل به رسمیت شناخته شده و نه جزئی از چین بزرگه. اما در عمل اکثر کشورها توی تجارت و روابط بین‌المللی به رسمیت میشناسنش و پاسپورتش از پاسپورت چین خیلی قوی تره. توی این دنیای عجیب و غریب نمیدونیم که آینده قراره چی به ارمغان بیاره، ولی امیدوارم در راستای جنگ و خونریزی نباشه. اینجا هم الان ورودی شاپینگ مال همین برج است. نگاه کنید چقدر تزیینات باحال دور و برشه برای کریسمس و اینا.
اینم مال برج 101 تایوان. ساختمانه رو ببینید شبیه بازی لگوه که رو هم انگار سوار شده اینجوری باکس شبیه چیز هم هست سکوید گیمز، ساختمان‌های فیلم سکوید گیمز. اینم ساختمان سیتی هال شهر تایپه. ببینین چه باحاله، دوتا از این مجسمه‌های شیر سنتی چینی هم دم درش گذاشتن. چه پل قشنگیه. کلی هم پرنده نشسته روی این جزیره کوچولو. بامزه. پرنده های ماهی کارن منتظرن که یه ماهی بیاد بخورن. همین الان با یه اتوبوس دیگه اومدیم سمت غربی شهر. یه منطقه هست که خیلی شلوغ پلوغا میان برای راه رفتن تو شلوغی و اینجور چیزا. الان بریم به اونجا سر بزنیم. رسیدیم به این خیابان دیهوا که خیلی زنده و باحاله. بعد تمام اینجاها سمت این ور و بر خیابون دارن خشک‌کار و ادویجات و اینا میفروشن. این اودا هم برای مراسم دعاشونه. نمیدونم دقیقاً چی کار باید بکنی که مراسم به جا بیاری، ولی نگاه اینا الان بایستادن اینجا خیلی جدی دارن دعا میکنن. بعدم میان اودشونو میذارن اینجا و میرن. قشنگ جدیه ها مراسم. خیلی بردار نیست. حالا اینجا اومدیم یه خیابونی که خیلی زرق و برق داره. این هم از تزیینات کریسمسش. نمیدونم اینقدر که برای من جالب هست برای شما هم جالب هست یا نه. این کشور تایوان الان متوسط درآمد مردم 2 برابر چینه واسه هر خانواده و نرخ فقرش زیر 2%. یعنی یکی از بهترین نرخ‌های فقر دنیا رو داره و یکی از کمترین اختلاف طبقاتی‌های دنیا رو هم داره و سطح زندگی مردم همه خوبه. به خاطر همینم همه جای کشور فوق‌العاده امنه. واقعا برای من که خیلی جالبه که دولت سابق چین اینجا رو به اینجا رسونده. حالا اینجا هم یه بازار کوچولو گذاشتن، کارهای دستشون رو میفروشن. این چه کارهای بانمکی. همه کارهای کیوته. اینجا معروف ترین معبد شهر تایپه است به اسم بانکالونگشن. جالب. قشنگ عین نواست، قشنگ سجده میکنه. چیزی که فهمیدم اینه که کلا محله به محله آیینای بوداییشون میتونه با هم دیگه فرق کنه. هر کی انگار یه جوری ادای احترام ادای احترام یا مثلا عبادت میکرد و این به خاطر اینه که تو فرهنگ‌های مختلف متفاوته. اینی که سجده میکنن خیلی نادرتره نسبت به بقیه فرمای عبادت توی آیین بودایی، ولی یه سری اقوامی که از ناحیه تبت بودن اینجوری عبادت میکنن جلوی بودا. تبتی هن شاید یا تبتی هن یا مثلا یه فرهنگ تبتی یه جوری توی تایوان هم یه قسمتی از تایوان آمیخته شده. این دفعه با اتوبوس اومدیم محله شیمندینگ که بهش میگن واکینگ دیستریکت. یه جاییه که همه دوست دارن بیان راه برن. می‌بینید که ساختمونا رنگای کلی رنگ و نور خفن داره. اون یکی ساختمون هم ببین
شبیه ساختمان‌های بزرگ رپ تایوانی. اصل خیابون شیمندینگ از اینجا شروع میشه، نوشته جلو شیمن واکر. این دیگه همون جایی که همه میان قدم میزنن. استریت فودشون هم اینجاست. چه کبابایی داره اینجا. چقدر برام جذاب این خیابوناش. وای. اصلا یکی از انگیزه‌های اصلیم برای این سفر آسیا، یکی از هیجان‌های اصلیم همین مارکت‌های شبش و زندگی شب خیابوناش بود. آدیداس رو ببین چه نمایندگی گولی داره اینجا. بچه صدای پلیس اومد، یهو این استریت فودیا دویدن. نمیدونم قضیه چیه. بعد از این طرف پلیس یهو اومد دنبال اینا. یکی از محبوب ترین فعالیت های کشور تایوان و خیلی از کشورهای آسیایی دیگه این بازار شباشه. اینجا نینگشیا معروف ترین بازار شب شهر تایپه است. ماهیا رو این گربه‌ش هم گذاشته اینجا خوابیده. چه اینک آفتابی خوشگلی هم داره. اختاپوس‌های خیابونی رو خیابونی هم داره. چه سایزی. ما یه دونه از این غذاهای ژاپنی گرفتیم که بهش میگن چیز اگ تاکویاکی. داخلش یه گوله تخم مرغ با اختاپوس و پنیر. ببینید چقدر خفن شد. این سس تندی هم روش زد. حالا حسین امتحان کنیم چطوره؟ واقعا خیلی داغه. خیلی خوشمزه، فوق‌العاده است. یکی دیگه هم هست بگیریم. اینم از گاوا جوس هم ببینم خوبه. شیرین هم نیستش اصلا. ببینم چه مزه‌ایه. معمولیه. میتونه شیرین تر. غذاخوری‌های کاملا محلی. نگاه اینجا یه سالن بازی داره. ملت چقدر جدی نشستن دارن بازی میکنن. هم ردیفی. نگاه تو کازینوی لاس وگاس نشستن. چه ربطی داره؟ خیر، صبح روز دومه. اومدیم صبحونه هتلمون رو بخوریم و ماجراها رو شروع کنیم. تخم مرغ، سوسیس کالباس، مرغ تریاکی با سبزیجات. یکی چیه؟ یا سبزیجات بمبو و اینجور چیزا. به به. اینم با سبزیجات دیگه و از این ماکارونی‌های سرخ شده. خیلی تنوع غذایش خوب بود و جای قشنگ هم رو نشوندش. غذاهاش هم قشنگ همه اصل خود آسیایی و تایوانی و خیلی من این غذاها رو دوست دارم. با ذائقه‌ام خیلی جوره. همین الان رسیدیم به شهر و منطقه بیتود، یکم شمالتر از شهر تایپه سیتیه و به چشمه‌های آب گرمش معروفه. اینجا چشمه آب گرمیه که اومدیم. حالا دیگه قراره بریم تو آب. خوبیش این بود که اینجا خودشون هم مایو اینا میفروشن برای کسایی که مثل حسین یادشون رفته مایو بیارن و قشنگ چک میکنن. قیمتش هم خیلی قیمت خوبی بود. نفری 60 تا یعنی میشه $2. آره.
ببینید چقدر شلوغه فقط. احتمالا ما بریم اونجا که یکم حالت آبشار داره. قبل از اینکه وارد این چشمه ها گرم بشیم با این سطلا باید اول پامون رو خوب بشوریم. بالاخره وارد این چشمه ها گرم شدیم. زیر این آبشار داغش خیلی میچسبه. دیگه دوربینا رو بذاریم کنار و بریم یکم تو این آب لذت ببریم. ما الان شنامون رو تمام کردیم تو این چشمه آب گرم. اومدیم بریم سرچشمه آب گرم اونجا رو ببینیم. نوشته که میتونین دست خودتون رو خالص کنید با آب چشمه آب گرم طبیعی. خالص شدی؟ ببین اینجا حس دربند داره، یکم مسیره. چه خفن. اینا از فعالیت‌های آتشفشانی زیرزمینی ایجاد میشه، ولی آتشفشاناش کلاً غیر فعاله و قرار نیست فعال بشه. خیلی رفته در اعماق زمین، ولی همچنان مواد مذابای زیر زمین از طریق چرخش آب که همجوری میره با اونا تماس پیدا میکنه، بعد با فشار زیاد میاد روی آب و میرسه به اینجا. این گردش اینا رو ایجاد میکنه و در کل شهر جریان پیدا میکنه و به خاطر همین کلی هتل‌های مختلف یه بخشی از اینو گرفتن برای خودشون کردن چشمه‌های آب گرم. اونی هم که ما رفتیم اون قسمت بزرگتر و عمومی ترش بود. حالا اینجا یه مسیر جنگلی داره که در کنار این فضای رویایی قدم بزنیم توی طبیعت. ببین این بخارا که اینجوری میاد تماس پیدا میکنه با صورت خیلی حس جالبی داره. قشنگ انگار داری بخور میگیری. بعد بوی گوگرد لایت هم میاد، بوی گند نیست مثل بعضی از گوگردها، ولی یه حس میکنی که قشنگ چقدر طبیعی تازه از زیر زمین اومده. دوستمون از فیلیپین بودش، دیدیم داره آهنگای قشنگ با آهنگ و اینا ویدیو میگیره از خودش با صرف استیکش. دیگه ما هم گفتش که بیایم با من فیلم بگیریم، گفتیم آره. بریم تو این کافی شاپه توپیوکا میلک تی بگیریم، از این دونه‌های خیلی خوشمزه حالت ژله‌ای ته میلک تی که شیرچای میشه. خیلی خوشمزه است. می‌خوام دیگه اینو خود دل آسیا امتحانش بکنیم و اکثرا تو آمریکا و اینا خیلی شاید اونجوری تازه نیستش، محلی نیستش. دیگه از اصل جنس می‌خریم. اینم غذاهای همیشگی اینا، توفه مخت این سساشون. اینم از شیرچایی ها بدون شکر، کم شکر. تازه است این ژله هاش تاپیوکاش. حالا اومدیم پارک جنگلی یانگمینگشان سمت شمال جزیره، نزدیک همون شهریه که الان بودیم برای چشمه‌های آب گرم، ولی حسابی اینجا جنگلی و خوشگله. الان توی ارتفاعاتی مثلا خیلی سردتره، بگم بارون میاد، میخوایم بریم این باغ گل رو ببینیم. خیلی معروفه. خب دیگه رسیدیم به باغ گل و اینجا هم نفری $100 بود که میشه $3.
$100 تایوان، $3 آمریکا. تمام اینا الان باید گل می بود، این گلای بنفش و آبی که توی عکسش دیدیم، ولی خب متاسفانه فصلی که ما اومدیم فصل این گلا نیستش، برای همین خب دیگه ما گفتیم بیایم این قسمت ها رو ببینیم و از بقیه گلایی که حالا وجود داره استفاده کنیم و لذت ببریم. این گلاش خیلی خوشگله. این آبشار کوچولوه خیلی نازه اینجا. بریم دستامون هم تو این آبه شستیم. چقدر منظره خوبه. اینجا هم یکی دیگه از توقف‌های داخل این پارک ملیه. اسم اینجا هستش لیوهوانگو که جزوی از نشنال پارک یانگمینگشان نشنال پارک. من واقعا دارم لذت میبرم، خیلی مسیر هایکش قشنگه. بارونم میزنه، میبرم بخاره گرم. خیلی باحاله. اینجا هم یه فضا داره بغل این چشمه‌های آب گرم که ملت میرن پاشونو میزنن تو آبی که از همونجا برداشته شده. محل پا تو آب زدنه. یه از این ماهی هم بود میومد تو آب تمیز میکرد بهتر میشد. خیلی. حالا برگشتیم تو شهر بیتو، گفتیم بیایم اینجا یکم قدم بذاریم قبل از اینکه برگردیم شهر تایپه. نگاه که چه کتابخونه خفنیه این. نگاه این چه جستی داره میگیره واسه این ساختمونه. برگشتیم به شهر تایپه، اومدیم یکی از این بازار محلی های دیگه که توی شب هستش و معروفه به نام شیلین مارکت. این یکی توریستی تره. نگاه چه صفی بستن این همه آدم برای این یکی غذاه. این که میبینین بهش میگن ستینکی توفو، یه نوع گیاهه که معروفه به این که بوی خیلی گند میده. دوست دارم تو این سفر امتحان کنم. دفعه قبلی تو شانگهای آخر نتونستم با خودم کنار بیام که این گیاه بدبو رو بخورم، ولی اینجا این دفعه میخوام امتحان کنم. وحشتناک اینه، من که اصلا ببینیم چطوره. بخوشو به هم بخوری بکنم. بیشتر مزه همون توفوی معمولی رو میده، ولی الان که یکم بیشتر طعمش رو تونستم عمیق‌تر حس کنم، اون بوی نامطبوعی که میده رو یکم طعم‌ازش رو حس میکنی. جالبه برام، خیلی انگار از توفوی عادی به نظر من جالب‌تره چون بیشتر استعمال گوشت داره. یکی مارکت بیشتر شهر بازیه تا فروشگاه. نگاه چقدر ماهی توی یکی رو نگاه چه چیز خفنی داره. Hi, what is this? It's a bird inside the ingredient. با خوک پیچیدنش، روده نیست. دوباره برگشتیم با تخم‌مرغای اختاپوسی، ولی این دفعه اختاپوساشو ریز کرده، میریزه توی تخم‌مرغ و پیاز و بعدم پنیر میگیره. پیروزیه اختاپوسای کوچولو رو اینجوری درسته می‌کنه. آره شبیه همین. امروز یه اختاپوساش بزرگتره واسه همین قطعه قطعه کرده ریز ریخته. نگاه کن اینجا چوب خرچنگی داره. حالا می‌خوایم این خرچنگ رو بزنیم ببینیم چجوریه. چطوره؟ خوشم نیومد انگار، ولی بدم نیست. مزه خرچنگ حالا میده یا نه؟ گوشتی نیست به اون صورت، انگار خیلی نرمه. حالا اومدیم آخرین بازار شب شهر تایپه رو ببینیم قبل از اینکه دیگه ماجرای تایپه رو به پایان برسونیم. اینجا اسمش راوهه هست. راوهه.
بادی گرفته امشب سقف اینجا رو داری میبره. اوه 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 نگاه کن. ببینید اینجا میوه های استوایی رو ببینید. اینجا گوآوا بی‌فرنگی، اینا اسمشو خیلی نمیدونم. اون پاپایا، این نارنجی ها. آقا من یکی میوه رو گرفتیم، داره دونه ای اینا رو $10 میده و گفتیم ببینیم حداقل چه مزه‌ایه تا اینجا که بودیم اومده. گفتید از چه میوه‌ای میده نیکا؟ مزه میوه ستاره‌ای میده. آره من موافقم ولی این قرمز اون زرده. بچه‌ها اینجا رو ببینین، اینا حلزونه. الان من یه بعد از این حلزونه سفارش دادم ببینم چجوریه. خیلی داغه. اوه. اول اینم بگم حلزون شاید برای خیلیاتون چیز عجیب غریبی باشه ولی یکی از غذاهای معروف فرانسویه. آره من که خیلی دوست داشتم. جاتون خالی. بچه‌های شیرازی اینجا رو ببینن. #کاکو جای همتون خالی. اومدیم کجا؟ 1001 شب رستوران ایرانی وسط تایپه، کشور تایوان. نگاه کنی خیلی باحاله. میخوایم بریم ببینیم که قضیهش چیه. اینجا کلاب داره. اینا برنامه لیدیز نایت و هیپ هاپ اوه. داره میاد. ببین سر همه میزا یه دونه قلیون هست. امروز صبح تو شهر تایپه این ماشین رو رنت کردیم و کرایه کردیم دیگه، زدیم به جاده که بریم جاهای دیگه تایوان رو ببینیم و حالا من قشنگ اولین باره که دارم توی کشور آسیای شرقی یا جنوب شرقی رانندگی میکنم. با حالی که با آرزوت رسیدی بالاخره. اینجا شهر شیفنه، بهش میگن شهر آرزوها و نیاگارای تایوان. یه آبشار اینجا داره و مردم هم میان اینجا آرزوهاشون رو روی این نگاه کنید، روی این لانترنا می نویسن و میفرستنش هوا. و اینجا یه شهریه که خیلی بافت سنتی خودش رو حفظ کرده. این راه آهنی که میبینین یه ریل خیلی تاریخیه، میبینین اینجا ملت میان باش عکس میگیرن. آرزوشون رو فرستادن هوا. بچه‌ها وقتی که میان اینجا میخواین انتخاب بکنید باید انتخاب بکنید چه رنگایی رو میخواین و هر رنگی یه دونه معنی داره. مثلا اینو اگه بخواید بگیرین هلت و ویلت و پروموشن و کریر و هپینسه. این یکی مثلا everything goes well popularity، این یکی برای مریجه. اینجا اینو برامون میذاره رو این میلهه که ما بتونیم آرزوهامون رو روش بنویسیم. الان من از این آقا خواستم که اسم منو به چینی بنویسه. اسم من به چینی به این شکله.
اینم چهارمیش، نیکا و حسین پرشین اکسپلوررز. الان میخواد برای اون آتیشش بزنن به امید شادی و آزادی مردم ایران. بچه من واقعا خیلی حال کردم با حس و حال این شهر. همینجوری کل این خیابون رو ریل قطاره، همینجوری آرزوهاست که میره تو هوا، واقعا لذت بخشه. این یه دونه میوه استوایی مال کشور بایی کوکوا، بایی کوکوا، بایی و بایی کوکوا. آره این میوه، اسم این میوه است که قراره برامون آبشو بگیره ببینید چه طعمیه. عسلش اضافه کرد، آبش اضافه کرد. طعم خودش چی میشه پس؟ چه اصلا طعمیه؟ مزه نداره، مزه جدی؟ تروب میده. راست میگه چقدر بی‌مزه است. خیلی خوشمزه است، با عسل که قاطی شد خیلی خوشمزه شد. الان قطار تاریخی این شهر داره رد میشه. اینم از قطار تاریخی شهر. اگه تا اینجای ویدیو رو خوشتون اومد یه لایک بکنید که از پیج ما حمایت کنید. آقا پلش پل معلقه، نگاه از یه رودخونه. چقدر تایوان قشنگه واقعا. سرسبز. وای بچه من که خیلی خوشم اومده از تایوان. رسیدیم به یه پل دیگه، این پل رو باید رد کنیم، یه کم پیاده روی داریم تا برسیم به اون آبشار نیاگارای کشور تایوان. چیزای آرزوه، روبانای آرزو میکنن و میچسبونن به این درختای آرزو. آخه خیلی دشت قشنگی درست کردن. یه نیمچه معبدی هم اینجا برای خودشون زدن. اینجا ما ازشون پرسیدیم قضیه چیه، گفتن که میای اینجا آرزوتو مینویسی و آویزونش میکنی به درخت. الان اگه بارون نمیاد میتونستی بریم اونجا وسط بشینیم و غذایی هم بزنیم. رسیدیم به آبشار نیاگارای کشور تایوان، اما خب خیلی کوچیک‌تره، تا دورش هم خیلی سرسبز و طبیعت قشنگی داره. سایزش کوچیک‌تره ولی این قوسش خیلی شبیه خود نیاگارای کاناداست. طبیعتش هم که حرف نداره. این هم مسیر برگشت ما به سمت ماشین. چقدر شلوغ شد این پل معلقه شورای برگشت. بچه‌ها رسیدیم به شهر بعدی بالای تپه. خیلی پیچ پیچی بود، یعنی تا برسیم اینجا 1000 بار پیچ خوردیم اومدیم بالا. خیلی خیابوناش باحاله و اینجا اسمش هست جیوفن.
یکی از مقصدهای خیلی محبوب توی تایوان، به خاطر همین حالت خیلی خاص و منحصر به فردی که داره. اینجا رو ببین. از اینجا هم یکم جنب و جوش این خیابون رو ببینید. حالا میخوایم بریم توی این بازار تنگ این شهر. مغازش خوشگله. بریم ببینیم چیا داره. اینو ببین، خانم تایوانی. بچه‌ها این بازاره واقعا به من این حس داده که برگشتم 100 سال 200 سال تو زمان. این قسمت تنگش، نیمه سرباز بودنش، تمام اینا انگار من یاد فیلم‌های چینی و کره‌ای و اینا وقتی میرن تو کوچه پس کوچه‌های تنگش راه میرن، قشنگ یه همچین حسی الان بهم دست داده. و اینا آخر موفق شدن بهمون یه چایی بفروشن. Thank you. یه دونه کافه می‌بینیم. رسیدیم به ته این بازار و تهش میرسه به این منظره. چقدر خوشگله. واقعا شبیه ماسوله است. از دور که نگاه می‌کنی دوباره تو همین کوچه تنگه یه کوچه دیگه در اومده که داریم میریم داخلش. یعنی همینجوری هزار کوچه است. از هر لایه هر کوچه دوباره کوچه بیرونه. بعد تاریکی این لامپاشون رو روشن میکنن، خیلی فضاش قشنگ‌تر میشه. نگاش کن. بالاخره رسیدیم به این هتلمون تو شهر هوالین. اتاقمون رو ببینید چه بامزه است. اینجا زنگشو میزنی ببین چه صدایی میده. صدای پرنده میده. صبح بخیر از شهر هوالین. ورودی نشنال پارک که اسمش هم اینجا زده، تاروکو. اینجا نقشه پارک ملی تاروکوه. میبینین که یه مسیر داره، یه جاده است که همینجوری از بغل این جاذبه‌های مختلفش رد میشه. ما از بغل همه اینا گذشتیم دیگه، وای نستادیم، مستقیم اومدیم توی نشنال پارک که اینجا ویزیتور سنترشه و این یکی اولین مسیر پیاده روی این پارکه. اینم مسیر پیاده روی شاکادونگ. بریم ببینیم چه شکلیه. قسمت آخر تریل که کلی تنقلات، کلبه مختلف گذاشتن، تنقلات مختلف میفروشن. این اسم معبدش چانگچونه. این معبد پشتش این تپه های خوشگل پارک تاروکو زیر نمنم بارون.
خیلی جذابه. اون یکی تمپل چانگچونگ بود، این یکی شراین چانگچونگه. اونا تمپلشون بالاست، شراینش این پایینه که من فرقش هم نمیدونم، ولی جفتش چانگچونگه. برای رسیدن به این معبده وارد این قاره میشیم. بعد دم ورودیش نگاه کن، خدایان طلایی. حالا از این غار اومدیم بیرون و رسیدیم به این معبد چانگچونگ. حالا فهمیدم، فکر کنم شراین یه عبادتگاه کوچولوه، مثل اون تمپلا نیست که کلی زرق و برق داره و عظمت داره. اینجا یه اتاقک کوچولوه که توش عبادت میکنن. اینم آبشارش. چه پل معلق باحالی. اینا همه باز شده. اوه اوه. اینجا آخرین مسیرمونه توی پارک ملی تاروکو، بهش میگن تونل 9 پیچی. شاید بشه گفت نمادین ترین نقطه این پارک ملیه، به خاطر اینکه هم از لحاظ طبیعی، هم تاریخی، هم معماری شگفتی خاصی داره. از لحاظ معماری سال 1930 که تو دوره ژاپنیا ساخته شده، واسه تکنولوژی اون موقع واقعا پدیده خفنی بوده که توی دل کوه یه همچین تونلی ساختن و ضمناً این خیلی تونل طولانیه. ما فقط یه بخشش رو قراره ببینیم و این تونل شرق تایوان به غربش رو وصل می‌کرده و راه ارتباطی خیلی مهمی بوده که اون زمان ژاپنیایی که اینجا رو داشتن بتونن جابجا بشن بین دو قسمت مختلف جزیره. ولی احتمالا اینجا استخراج نمی‌کنن این سنگا رو، چون که یه نشنال پارکه و میخوان همینجوری دست نخورده و طبیعی بمونه. که اینجا رو بستن. قدیما میشده تا غرب تایوان نشد بریم دفعه. ان شاءالله قسمتمون بشه دفعه بعدی. دیگه از پارک اومدیم بیرون و داریم میریم برمیگردیم سمت شهر هوالین. این شهر هوالین هم چند تا بازار شب داره مثل شهر تایپه. ما یکیش اومدیم که کاملا چینیه، هیچ چی نوشته، انگلیسی هم نداره. اینا رو چه لباسایی. بفرما اینجا موسیقی زنده داریم، بفرما. از غذا خیابونی اومد بیرون، همش شد بازیای بچه‌ها. What's show you, okay? Yeah, let's set this, okay? Let's set this.
Yes. Yeah. Okay. Very good. Yes. Oh yeah. One more. No, done now. One more. Okay. Almost. 做比啊！冇啦，你我當然係新嘅機會。No, done. 1, 2, 3, 4. تشکر. اینم یه سردر دیگه این بازار دالانگدونگ. چقدر خوشگل اینه که من از اول که وارد شهر شدیم این سردره رو دیدم گفتم چقدر هیجان دارم واسه بازار شب این شهر هوالیه. بازار ماهی فروشه بیشتر ماهی داره. اینم مخصوص ترین غذای این بازار، این تمساح، این کروکودیل رو خدمت شما میدن. این سوسیساشه، نگاه گوشتش هم بالا که هستش. بعد اینجا هم یه منو داره که کجاهاش چجوری میفروشن که خب ما نمیتونیم بخونیم دیگه. اینجا آخرین مقصدمونه توی تایوان. اومدیم یه منظره قشنگی بین اقیانوس و تپه ببینیم. این صحنه زیبایی که پشت من می‌بینید دریای فیلیپینه که بخشی از اقیانوس آرامه. ببینید چه رنگی داره فقط. صخره چینگشویی در شرق تایوان. جب شانسی آوردیم این روز آخری قشنگ هوا صاف و عالیه که این رنگ فیروزه‌ای آب رو بتونیم ببینیم. اینجا اومدیم پمپ بنزین بزنیم به ماشین و مسیر رو ادامه بدیم. برای بار آخر می‌خوایم بریم 7-11 خریدمون رو بکنیم و اینکه یه چیز جالب راجع به 7-11 این که نسبت به 7-11های آمریکا نگاه کنین هم رستوران داره، میز و صندلی داره که مردم میتونن بشینن، هم غذا میده، هم وسایل میکاپ رو میفروشه، هم وسایل لوازم تحریر میفروشه، همه چی، حتی دارو، یه سری داروهای خیلی مهم اینجور چیزا رو هم میفروشه. برای همینه که 7-11ش با 7-11های آمریکا و کانادا خیلی متفاوته. من عاشق این بوهای توی 7-11هاشم. یه بوی این غذاهای مخصوص آسیایی میاد همیشه، پاتو که میذاری توش این بوه میزنه زیر دماغت. من واقعا دوست دارم. 7-11های آمریکا معمولا فقط یا شراب آبجو میفروشن، تو کانادا هم که کلا نمیفروشن مشروب. دیگه اینجا ویسکی و دیگه کلکسیون کامل رو داره قشنگ. اینم از فرودگاه تایوان. اومدیم لانجش که دیگه داستان تایوانمون رو اینجا تمام کنیم. از تایوان پرواز کردیم به ماکائو که چون اخیراً یه ورژن جدید و خلاصه ازش گذاشته بودیم، اینجا فقط یه توضیح مختصر راجبش میدم. ماکائو یه منطقه خودمختار چینه که یه جورایی کشور مستقله. خیلی نزدیک هنگ کنگه و مثل هنگ کنگ که بعدش رفتیم به صورت مستقل اداره میشه و قوانینش، پاسپورتش، ورزش‌های ملیش، واحد ارزش، سیستم اداریش همه از چین جدا هستن. ولی تا جایی که من فهمیدم مردمش اونقدری مثل هنگ کنگی‌ها ارق ملی و اصرار روی استقلال از چین ندارن. ماکائو تا همین 30 سال پیش جزئی از خاک پرتغال بوده که داستان کاملش رو توی ویدیوی اخیری که گذاشتیم توضیح دادم. ماکائو رو بهش میگن لاس وگاس آسیا چون نصف شهرش پر از هتل کازینوهای عظیمیه که دقیقاً به سبک هتل کازینوهای لاس وگاس ساخته شده. مثلا هتل پاریس و برج ایفلش رو داره، هتل ونیس یا ونشین رو داره که میگن بزرگترین کازینوی دنیاست و مثل وگاس یه خیابون استریپ داره که بین هتل کازینوها قرار داره. ولی تفاوت اصلیش اینه که اینجا فقط تمرکز روی قماره و مثل لاس وگاس نیست که همه جا شلوغ پلوغ و پارتی و کلاب باشه و هزار نوع تفریح باحال و متنوع داشته باشه.
البته شاید این موضوع در آینده تغییر کنه. یه قسمت قدیمی شهرم هست که هیچ ربطی به لاس وگاس نداره. اونجا ساختار قدیمی پرتغالی رو میتونی ببینی و میتونی شلوغی و انرژی باحال شهر رو تجربه کنی. پس از یه روز و نیم تو ماکائو با کشتی رفتیم سمت هنگ کنگ. اینجا الان ترمینال کشتیه. ما دیگه 1 ساعت قبل حرکت اومدیم که ریسک نکنیم چون بالاخره کشتی بین المللیه، ولی مثل اینکه خیلی زود اومدیم. اینجا سالن انتظارشه که سوار کشتیون میکنن از اینجا. اینم فضای بیرونش. الان سوار قایق شدیم و از کشور ماکائو داریم میریم کشور هنگ کنگ. حدوداً نیم ساعت راه داریم، ولی با ما همراه باشین چون قراره 2 روز مفصل کشور هنگ کنگ رو بهتون نشون بدم. حالا رسیدیم به بندر هنگ کنگ. این هم کشتی که باهاش اومدیم هنگ کنگ. این اولین منظره ماست از شهر و کشور زیبای هنگ کنگ. هتلی که گرفتیم خیلی نزدیک ترمینال کشتیش بود. دیگه گفتم پیاده بریم هتل. باشه ببین 2 طبقه. ببین این منطقه هنگ کنگ رو بهش میگن هالیوود، به خاطر اینکه یه دونه هالیوود سنتر این بغله، بعد نمایندگی هالیوود توی هنگ کنگ و اینجا هم اسم هتلمون هم دش لیوینگ آن هالیووده. خب اینم از اتاقمون که درش دقیقا مستقیم باز میشه به یه سینک و یخچال. خیلی کوچولو موچولوه. یه دونه میز صندلی داره و کمد و اینم از تختش. اومدیم طبقه دوم اتوبوس سوار شدیم. خیلی منظره خوبه. آره. اینم از تایم سکوئر هنگ کنگ. اینم دفتر گوگل هنگ کنگ. بالاخره رسیدیم. غذاها رو نگاه، شیشلیک هم داره امروز. چقدر تنوع، سلمون داره، این طرف استیک داره، اینجا صدف داره. اینجا قسمت شیرینی‌ها و میوه و سالادشه، کیک ماچا داره، بعد میوه استروبری اون بالا هستش. بوغلمون رو ببین، واو. غذامون رو برداشتیم، زیر علامت گوگل نشستیم، ببین با چه منظره‌ای. یعنی از این منظره بهتر نمیشد برای غذا خوردن تو هنگ کنگ. خب حالا برگشتیم توی خیابونای هنگ کنگ. واقعا من راه رفتن توی اینجور شهرها رو دوست دارم. قشنگ پر انرژی و هیجانه، شبیه نیویورک اصلی، ولی از طرفی خب فاز کاملا چینی و آسیایی داره. اینجا میدون مرکزی هنگ کنگ و الان ما زیر این ساختمون معروف سنترال پلازا وایسادیم. اینم داخل ساختمون سنترال پلازا که یه ساختمون بلند و نمادینه توی هنگ کنگ. بالاش یه منظره خیلی خوب شهر رو داره. حالا ببینیم خودمون اکسس داریم یا نه. اینم از طبقه 46م که خیلی راحت تونستیم با آسانسور بیایم بالا و بهش برسیم. و اینم از شهر زیبای هنگ کنگ که زیر پامونه. فکر میکنم که این ساختمون سنترال پلازا هست. اگه کسی خواست سفر کنه اسم این ساختمون سنترال پلازا. چقدر مناظر خوبی داره از اینجا. و رسیدیم به این یکی میدون بغل آب، میدون جام طلایی. این جام طلایی رو 1 جولای سال 1997 بنا کردن به مناسبت استقلال هنگ کنگ از انگلیس و تبدیل شدنش به منطقه خودمختار چین. اینی که می‌بینید در واقع جام طلایی نیستش، یه دونه گله که بهش میگن باوهینیا و حالت داره یه گلی که داره میشکفه و روی حتی پرچم هنگ کنگ هم این گلو گذاشتن، یعنی نماد کشورشونه. اینم محل قدم زنی کنار همین مجسمه گله. این طرف میتونیم اون قسمت هنگ کنگ رو ببینیم که میخوایم بعدش خودمون با این کشتی‌ها بریم برسیم اون طرف. نگاه ساختمونای بلند هنگ کنگ. این طرف توی هنگ کنگ آیلند و اون طرف توی
هنگ کنگ قدیم. از این دستگاه‌ها بلیط‌های کشتیمون رو گرفتیم. انقدر ارزون، نفری 60 سنت بود ورودی کشتیش. بودو بریم تا نرفته سوار شیم. این طرفمون جزیره هنگ کنگ رو می‌بینیم و داریم از اینجا میریم به شبه جزیره. حالا میخوام یکم راجع به تاریخ استعمار و استقلال هنگ کنگ بهتون بگم. اولا که هنگ کنگ از قدیم الایام جزء کشور چین بوده تا حدود 170 سال پیش که انگلیس میاد میگیرتش و سر تجارت تریاک که چین ممنوعش کرده بوده ولی انگلیس همینجوری به کار خودش ادامه میداده، چین میاد یه جنگ را میندازه، میگه یعنی چی، من انقدر میگم تجارت نکنین شما همینجوری کار خودتون رو میکنین، ولی در نهایت شکست سختی میخوره و مجبور میشه که یه بخشایی از کشور خودش رو به انگلیس تسلیم کنه که همین هنگ کنگ امروزیه. ولی همون 170 سال پیش که انگلیس میاد اینجا رو میگیره، به سرعت شروع میکنه اینجا رو از یه مرکز ماهیگیری تبدیل میکنه به یکی از بزرگترین مراکز صنعتی و تجاری دنیا. 50 سال بعدش از ترس اینکه چین نیاد حمله کنه بخواد انتقام بگیره و اینجا رو پس بگیره، میاد یه قرارداد مسالمت آمیز با چین میبنده، میگه که آقا اصلا ما اینجا رو از شما اجاره میکنیم. ولی قرارداد اجارهشون 100 ساله بوده که سال 1997 منقضی میشه و انگلیس هم دیگه برای اینکه صلح رو بخواد حفظ کنه و نخواد با چین درگیر بشه از اون سر دنیا، میاد میگه باشه ما اینجا رو بهتون پس میدیم ولی با یه شرط، به شرط اینکه بذارین اینجا منطقه مستقل باقی بمونه و این میشه که این قرارداد سال 97 امضا میکنن و هنگ کنگ تبدیل میشه به منطقه خودمختار چین، اما هنوز توی اکثر امور مثل یک کشور مستقل باش برخورد میشه. مثلا توی فیفا یک کشور جدا حساب میشه، تیم ملی فوتبال خودشو داره، پاسپورت خودشو داره که خیلی خیلی از پاسپورتش این قوی تره و یکی از قوی ترین پاسپورت های کل دنیاست پاسپورت هنگ کنگ. و قبل از اینکه انگلیس تحویل شده به چین پاسپورتش این شکلی بود که نوشته بریتانیا هنگ کنگ، اما الان این شکلیه نوشته هنگ کنگ منطقه خودمختار چین. از همینجا وارد بخش شمالی هنگ کنگ و شبه جزیره شدیم. این هم منظره جزیره هنگ کنگ از بخش شمالی این کشور. این ورودی مالش رو ببینید چقدر جالب درست کردن. خب این مال بهش میگن مال معروف هاربر سیتی که حالا میخوایم یه کوچولو توش قدم بزنیم و بریم سمت مقصد بعدی. نگاه لباسای اینا چه جالبه. کاراکترها رو در آوردن، حتی کارز. این ساختمون هم اسمش شیچو تئاتر دیگه، توش نمایش و اینا برگزار میشه. رسیدیم به نایت مارکت هنگ کنگ. اینجا اسمش هست تمپل استریت یا خیابون معبد. می‌بینین که سردرش دوباره حالت معبد چینی رو داره. به به عجب جو و فضایی. چه هیجان انگیز. همون صدفه رو که تو ویدیو خوردیم. آره ایول از همون صدفه. یه سری رستوران و اینا هم بغلاش هست. این چقدر گنده است. این چیه؟ چه حیوانیه؟ واو. ما رفتیم این عروس دریایی که توی ویترین دیدیم و که بهش میگن جلی فیش رو سفارش دادیم که ببینیم چه مزه‌ایه و خوردیم. حالت خودروفی داره اما خیلی خوشمزه درستش کردن و همچنین نوشیدنی بادوم هم گرفتیم که با شیر درست شده. اینا هم خیلی خوشمزه. البته هنوز
شیچایی یه طعم دیگه خاص خودشو داره، من اون بیشتر بچه میگن هنگ کنگ نیویورک آسیاست. این قضیه راجع به ترافیکش هم صدق میکنه، حتی از نیویورک هم بدتر ترافیکش. و ما بیخیال شدیم میخوایم پیاده شیم، پیاده بریم به ایستگاه نمیرسه، یعنی از یه ایستگاه به ایستگاه بعد هنوز نرسیده تو 20 دقیقه دیگه. آخر رضایت داد ما رو قبل ایستگاه پیاده کنه. واقعا خیلی ستم بود. راه رفتن تو این خیابونا به نظرم خیلی جذاب‌تر از موندن تو اون ترافیکه. این ساختمان گردی که میبینین جلو موزه فضاییه. من دقیقا گفتم احتمالا یه چیزی رفت داره به ستاره شناسی. آره بعد من چک کردم درست حد زد. کشتی که قراره لنجی که قراره باش برگردیم به هنگ کنگ آیلند. اون طرف نگاه تو شب چه نورانی و خوشگله. حالا اومدیم خیابون بارای هنگ کنگ که زندگی شبانه‌شو ببینیم. اینجا خیلی شلوغ و باحاله، پر انرژیه و تازه ساعت 11 شبه، میگن 12 به بعد خیلی شلوغه. تک قراره بشه زد. Yani مثل اینکه تو هنگ کنگ فرهنگ قلیون هست. نگاه کن کلی غذاهای آسیایی و چینی و اینا که آدم میتونه این موقع شب بزنه به بدن، ولی ما تصمیم گرفتیم که نخوریم برای سلامتی و حفظ اندام. صبح روز دوممونه توی هنگ کنگ. با دوست ایرانیمون توی هنگ کنگ تازه آشنا شدیم، نگار جون. اومدیم الان بریم این قطار ویکتوریا پیک. اینم قطاری که قراره سوار بشیم، کلا شیشه‌ایه. الان هم نشستیم توی قطار منتظریم که بریم بالا. نگار جون دانشجوی پی اچ دی اینجا. نظرت خود هنگ کنگی‌ها ازشون بپرسی از چه کشوری هستی، میگن هنگ کنگ یا میگن چین؟ آره هنگ کنگیان انگلیس خیلی دوست دارن، چین اصلا دوست ندارن. اینو یک کشور جدا میدونن، ولی خب چینیا به چین اصلی میگن مینلند، اینو میگن مثلا هنگ کنگ. کلا هنگ کنگ جزء چینه. ولی جالب اینه که بدونین که ما الان هنگ کنگ آیدی کارت داریم، بخوایم بریم چین باید ویزا بگیریم. اصلا نیست که ما راحت بتونیم بریم چین. چینی‌ها هم باید مجوز بگیرن بیان اینجا دیگه، اونم نمیتونن همینجوری پاشن بیان. ولی جالبه. منظره‌های قشنگی داره. کاش مهی نبود فقط، ولی تو مه هم قشنگه همچنان. این هم از همین خونه های بالای تپه، خونه های خیلی گرون هنگ کنگ. اینا خیلیشون ویوهای خیلی خفن دارن. حالا اومدیم بالای یه دونه حالت عرشه داره، بهش میگن عرشه منظره دیدن. بلیت بالا اومدن با ترم از اون پایین تا بالا حدوداً $10 آمریکا میشد نفری، و اینکه بیای به اینجا دوباره یه $8-9 اضافه تر. اگه با هم میگرفتی $2 سیو میکردی. ما با هم نگرفتیم. آره جدا گرفتیم.
این قطاریه که ما باهاش اومدیم بالا. اینم ایستگاه قطارشه و اینم زیباترین منظره از شهر هنگ کنگ. اینجا الان ما همچنان توی جزیره هنگ کنگ هستیم. همه این ساختمان‌ها تو جزیره هنگ کنگن. اون یکی شهر هنگ کنگ یا شبه جزیره هنگ کنگی که اون طرفه، ولی تا الان ما فقط راجع به همین دو قسمت هنگ کنگ صحبت کرده بودیم. یه قسمت دیگه هم هست که خیلی هم اتفاقا مساحتش از این دوتا بزرگتره. یه جزیره دیگه است. اسم جزیره چی بود اونی که داریم میریم؟ لانتاو. و فرودگاهش اونجاست. مجسمه بزرگ بودا هم اونجاست که بعد این داریم میریم اون طرف. ترامیه که باهاش اومده. ما الان اومدیم اینجا، سوکامونو دادیم دست این انباره. بعد از اینجا با کیبل کار میریم سمت مجسمه بودا. از اینجا داریم میریم سوار این تلکابینه بشیم که جز 10 تا معروف ترین تلکابینای دنیاست. خیلی از سرده. نیم ساعت قراره تو تلکابین باشیم. اینجا دو نوع تلکابین داره. یکیش کریستاله که پایین شیشه‌ایه، میتونی پایین رو ببینی از کف زمین. و اون یکی معمولیشه، استاندارده که قیمتش هم در حد $10 تفاوت داشت. حدوداً آره. حدوداً $10 کریستال گرون‌تره، ولی خب بهتره دیگه. قشنگ میتونی این پایین رو ببینی. و قیمت کلاً چقدر بود؟ 300 نفری $40 در اومد الان. نفری $40 آمریکایی. مسیرمون شروع شد از همین اول. کرکوپرمون ریخت. چه قشنگه. بعد زمین رو ببینه. زیرمون دریاه. بعدش جنگلی. جزیره آب داریم. از این تلکابینه پیاده شدیم. ما رو مستقیم فرستادن توی سوغاتی فروشی که پاچمون معمولا سوغاتی رو آخرش بزنن. اینجا رو یه جوری گذاشتن که هم وارد میشی هم خارج میشی سوغاتی رو ببینی. این هم این دهکده کوچولویی که اینجا ساختن. دهکده‌ش هم گوگولی مگولیه. اومدیم قهوه گرفتیم که حسابی دیگه سردمون بود. رسیدیم به سردر ورودی مجسمه بودا. بودا هم دقیقا کنار نشسته که ما بریم پیش سلام علیک کنیم. از اینجا پله های مسیر زیبایی که میرسه به بودا شروع میشه. این اولین مجسمه عظیم بودایی هست که ما توی این سفر میبینیم. نگاه این بودایه چه منظری داره هر روز صبح تا شب، شب تا صبح. میگم فکر کن اون چه حالی میکنه کل مدت این بالا نشسته. نگاه وسط بدن بودایی منه. این هم آخونداشون اینجا هن. آره. اومدن ادای احترام کنن. کلا تو معبدهای خیلی عظیمشون معمولا از این مانکا باید بشه دید. حالا ما تو کشور قبلی ندیده بودیم هنوز، تازه اینجا اولین بار بود دیدیم. خب بچه‌ها یکی دیگه از ایرانیای مقیم هنگ کنگ اومد که همدیگه رو ببینیم. بقیه امروز خودتو معرفی کن. من مرواریدم، هنگ کنگ زندگی میکنم، تو شارکه کوشیرینی هم معماری خوندم. ایول. و کلا خانوادگی اومدن هنگ کنگ. 10 ساله که میرن و میان، ولی الان 3 ساله دیگه چین زندگی میگم هنگ کنگ زندگی میکنن. خیلی بوش خوبه. نیکا بیا خودتو گرم کن. خیلی خوبه. آرزوش خیلی بزرگ بوده که بوده بزرگ.
این شخصیت‌های جانبی که توی معبدهای بودایی دیده میشه، اینا خیلی هاشون مثلا یه نماد یه چیزی هست، نماد مثلا عشق، نمیدونم، نماد ثروت. اسم این معبد هست پولین و درست روبروی مجسمه بوداه. اوه چقدر قشنگه این ساختمونش. نگاه این ساختمونش چه رنگای قشنگی داره، چند طبقه هم هست. نه مسیر برگشت دوباره تو این دهکده داریم قدم میزنیم. نه مسیر برگشتمون دیگه، یکم هوا داره کم کم میره رو به تاریکی. این هم که همون پل معروف هنگ کنگ و ماکائوه. حالا اومدیم پایین تلکابین. اینجا تو ایستگاه تلکابینش یه دونه ماله، اسم مالش هم هست امریکن ایگل اوتلت. ایول، از این خونه اسمورفیا که تو دبی بود. ببینید اینم اسمورفه که این آدم مجنسه رو بستتش. اومدیم این رستورانه برای شام. یه سری از غذاهامون رسید، هنوز یه سریش ناقصه، ولی این یکی جلی فیشه. اینم خیار سبک ژاپنی که من خیلی دوست دارم. بزنیم ببینیم چجوریه. خیلی قزروپیه. با سویا سس خیلی خوشمزه شده. خیلی خوشمزه است. بقیه غذا هم اومد. اینم انگیزه اصلیمون برای اینجا اومدن این دامپلینگا بود. نگاه، با طعمای مختلف از خرچنگ گرفته تا ترافل که همون دنبل کوهیه، انواع و اقسام طعما توشه. اینم غذای مروارید، میگو پولو با تخم مرغ. اینم از فرودگاه سنگاپور. چقدر سرسبز شده. نگاه کن پارک درست کرد اینجا. داره بارون میاد. و اینم از ادامه فرودگاه. دیگه داریم میریم بیرون. الان وارد هتلمون شدیم. این دفعه هتلی که داریم میمونیم توش هتل باز هستش، یعنی رئیس. اتاق کوچک ما. خوش آمدید. بذار ببینم حداقل ویوش خوبه. اوه ویوش خیلی خوبه حداقل. نگاه کن قشنگ بافت شهری رو داریم. چه منظره‌ایه. آره نه منظره‌شو دوست دارم. از پایینم یه دونه این رودخونه از کانال، آره کانال آبیه. ما دیگه زدیم بیرون از هتل و ماجراهای سنگاپورمون رو شروع کردیم. یکم یه نمه داره بارون میاد، خیلی خوبه، یعنی اینجوری بد نیست مثل مالزی و همینجوری بریزه. البته نمیدونم اینجا هم همونقدر بارون بیاد یا نه، به هم میشه احتمالاً میاد چون بغل همه. آره اکوسیستمشون شبیهه، ولی حالا فعلا که خوش شانس بودیم. خیلی خوب بوده. آره. قدم میزنیم تو خیابون و میریم سمت مسجد معروفیه که نزدیک به هتلمون هم بوده. نگاه رستوران سلطان. اسمش عثمانه، اتومان. نگاه کن دقیقاً جایی که این مسجد هست روبروش این کوچه هست که همه غذاهای ترکی و عربی و خاورمیانه‌ای و ایناست. دقیقاً تناسب داره کاملاً با مسجدی که روبرومونه.
این مسجد سال 1832 توسط سلطان حسین شاه ساخته شده. سلطان سنگاپور بوده اون موقع. سنگاپور هم مثل مالزی و برونئی، یعنی ایالت‌های مختلف مالزی و برونئی، اینا هر کدوم سلطان داشتن. اینجا هم اکثریت مسلمون بوده، جمعیتش هم اکثرا مالایی بودن. در سالهای بعد خیلی تغییر پیدا میکنه دموگرافیش. چینی‌ها موقعی که توی چین کمونیسم حاکم میشه، تمام پولدارا و تاجرای چینی که از کمونیسم میترسیدن به خاطر اینکه کمونیسم می‌خواسته همه رو به یه حد برسونه، تمام پولدارا از چین فرار میکنن و اکثرشون میان توی این ناحیه ساکن میشن. به خاطر همینه که تو مالزی هم چینی زیاد داریم. ولی این قسمت سنگاپور دیگه غلظت خیلی بالایی از چینی‌ها رو پیدا میکنه و به خاطر همین امروزه بالای 60 یا حتی شاید بالای 70% جمعیتش اصالتاً چینی هستن و زبون اولشون هم ماندارین چینیه. منتها این مسجد از قبل از این زمان مونده و هنوزم حدود 20% جمعیت سنگاپور مسلمان هستن و این مسجد هم بیانگر تاثیر خیلی زیاد مسلمان‌ها توی این کشوره. به این منطقه جلوی مسجده میگن دهکده عربی یا خیابون عربی، چون تمام این مغازه هاش و اسامیش همه خاورمیانه‌ای و تم خاورمیانه‌ای داره. این خیابون عرب همین جوری همچنان ادامه داره، میره بالا تا برسه به هند کوچولو، لیتل ایندیا، محله هندیا. الان اولین سوپرمارکت هندی رو داریم اینجا میبینیم. یا 10 دقیقه تو خیابون عرب راه رفتیم تا رسیدیم به محله هندیا. چه جالب، یهو کلا اصلا دموگرافی از این رو به اون رو شده، میبینی؟ خیلی جالب بود. در عرض قشنگ یه 4 راه رد کردن کلا ترکیب جمعیتی عوض شد. دوستمون سلام، چطوری؟ چجوری بغل هم رد شدی؟ این دوست عزیز من از دوستای صمیمیم توی لس آنجلس کل دوران پی اچ دی با هم دیگه ترکوندیم اصلا. و الان استاد دانشگاه نشنال یونیورسیتی، استاد NUS، یکی از خفن‌ترین دانشگاه‌های دنیا، نشنال یونیورسیتی آف سنگاپور، اینجا مشغول کار و زندگی است. برای خلاصه بعد سالیان سال داریم همدیگه رو می‌بینیم. حالا یه گشت بزنیم. بریم. آره. عالی، خوشحالم می‌بینم. Thank you. Thank you so much. سنگاپور هیچ نچرال ریسورسی نداره، نصف سال هم این شکلیه، یعنی حتی نور خورشید هم نمی‌بینی. ولی همیشه هم باید ساختمونا رو خنک کنی، حتی تو این دما. خب سر همین اینا دیگه از هر چیزی که تونستن کره گرفتن. یه کشوری که هیچی نداره، کوچکترین یه نقطه است رو مپ، واقعا در آورده تا اینقدر پیشرفته و پولدار خفن. معبد هندی. باحال مجسمه‌اش. معبد هندوی جمع و جور و خوشگل. خیلی خوبه. چه گلبارونی کردن اینجا رو. فهمیدن ما داریم میایم، ما کلکا میدونستن ما داریم میایم. مالسی داره. اومدیم نایت سافاری سنگاپور که معروف ترین سافاری شبانه دنیا رو داره. این سافاری‌های شبونه کلا تو این ناحیه آسیا جنوب شرقی خیلی رایجه، مثلا تو تایلند و خیلی کشورهای دیگه هم هست، ولی مال سنگاپور از همش معروف تره. چقدر خوشگله. من پرنده مورد علاقه کنم این گل. اوه، پوز شیره. نگاه کنم خوباله زده. اینا آرمادلو هستن. اوه، اصلا فکرشو نمی‌کردم انقدر آرمادلو کیوت و خوشگل باشه. اینا مورچه خارن، علامت دانشگاه من UCI. ببینید چه ابهتی دارن. خیلی خوشگلی تو.
این کوچولو الان هرکس مو کنه موها رو ببین. معلوم سر الان قراره این میند ولف رو ببینیم که بهش میگن روباه روی استیلت به خاطر اینکه لنگاش درازه. به به چه ابهتی داره. ببین خیلی مینده این. دقت کردی چقدر مینده؟ رسیدیم به این جوجه چیریا. جوجه چیریا. گوله دارم جوری آره میچرخه برای همینجوری خودش. فقط دور خودش داره میچرخه. نگاه همه اینا جوجه تیغی هن. یعنی یه دونه باز کنن تمومه. چقدر گنده است جوجه تیغی. من همیشه فکر میکنم کوچولوئه. اونو ببین اونو ببین. خیلی نازه این دامنه. چقدر بزرگه. خفاشا رو بابا این احساس میکنی بتمنه قشنگ. من میگن بتمنی دل نمیدم سرسری بال بزای سرسری. برنامه ترممون تموم شد. اومدیم یه غذای سرعتی بزنیم و بریم قسمت پیاده رویش رو شروع کنیم. میتونیم همون حیوونا رو بریم پیاده هم با دقت بیشتری ببینیم، با دقت و حوصله بیشتر. حالا کبابمون رو گرفتیم. بچه‌ها بیر رو منم مایلوی خوشمزه شیکاکو. سلامتی. بزنیم به رگ. اوه حسین دمت گرم. درگیر گیری لپر ها پلنگه. کلاودد لپر چقدر نازه. خیلی پشمانوه. واقعا پشمام. الان بین ما و این کفتارا هیچ حصاری وجود نداره. واو این خود شیرکانه ها. خیلی مخوفه. این موجود تزمینین دوله، همونیه که تو باگز بانی تون میچرخه. بعد اینا فقط لاشه حیوانایی که در حال پوسیدن رو میکنن. در حال گندیدن. صبح روز دوم توی سنگاپور اومدیم با هتلمون صبحونه بخوریم. دیدیم استخر هم داره. خوب بزرگی هم داره. تازه روبروش جیم هم داره. رستورانش هم دقیقاً همین بغله. همه مرغی. خورش بامیه داره برای صبحونه. یا حوض خورش بامیه کردن. گوش نداره فقط بامیه. آره دیگه باید با گوشتایی دیگه اش قاطی کنیم. دیگه اومدیم کنار آب و از اینجا میتونین تمام برجایی که نه همشو رو دیگه قسمت از برجایی که تو سنگاپور ساخته شده رو ببینید. این هم پل معروف هلیکس که داریم میریم ازش رد شیم. Hey, hi. When are you performing? Where can we watch you perform? We're filming something for our school. Oh, nice. اینجا رو بهش میگن Gardens by the Bay چون که کلی باغای مختلف داره و همش هم ساختگیه ها. ولی سنگاپور با اون که کلن یه فضای خیلی کوچیکه که همه چی توش ساختگیه، ولی یه جوری ساختنش که حس طبیعتگردی و حس اون زیبایی تراوت طبیعتگردی رو هم به آدم بده. اینجا قیمتاش نفری $34 برای بچه ها هم $21. خواهیم بریم رو اون پله اون بالا. حالا اومدیم بالای این پل هوایی درختی. با آسانسور اومدیم بالا. میریم از لای این درختای عجیب غریب ساختمونای درختی را بریم. نگاه از اینجا میتونیم کل این باغ گاردنز بای د بی رو ببینیم و چون که بغل این خلیج اونجا هست بهش میگن بای د بی. بی یعنی خلیج. و میبینین که چقدر طبیعت خفنی درست کردن اینجا. اژدهای سال نو چینی. سال نو چینی هم یه چند هفته دیگه است که ما توی فیلیپین خواهیم بود. یه سری از باغای این پارک هم اصلا ورودی جدا نداره، همینجوری میتونی مجانی بری. باغ میراثش کلی مجسمه حیوانات مختلف و همینجوری اینجا گذاشته با منظره آب و اون برج کشتی و خیلی خوشگله.
ما رو ببین این چیزه پایتونه. کلاش کجاست ماره تو دقیقا؟ باسن داره چی بو میکنه؟ ارساس. نگاه کن اینا وایسادن از ما عکاسی کنن. حالا رسیدیم به پارک دوم کلاود فورست. سوم در واقع. چقدر خنکه اینجا. واه عجب طبیعتی درست کردن اینجا وسط سنگاپور، وسط گرمای سنگاپور یهو میای اینجا خنک میشه. ببین بو رو حس میکنی؟ اسمش هست کلاود فورست. واقعا احساس میکنی؟ کاستاریکا، جنگل کاستاریکا. دقیقا جنگلای ابری کاستاریکا تو ارتفاعات بالا که هم هوا خنکه هم ترابت، بوی ابر و جنگل و اینا میاد. تمامش اینجا شبیه سازی کردن و ساختن. واقعا دمشون گرم، چک کردن تو سنگاپور. از اینجا هم میتونیم ساختار این جنگل رو ببینیم. بالاش هم یه دونه دنیای گم شده داره و یه دونه استخر. اینجا قسمت گلای ارکیده‌شه. از این کاره شیشه‌ای داره. White Persian. اوه White Persian یعنی چی؟ ایرانی‌های سفید. پارس‌های سفید. پارس‌های سفید. چقدر لباست به اینجا میاد. دقیقاً به خاطر این باغه امروز این لباس رو پوشیدم. منم هندونه شدم. من میوه این باغم. بله. رسیدیم به منظره آبشار. یه لوکال پوینت اینجا که از بالا آبشار رو ببینیم. وای چقدر حس خوبیه راه رفتن اینجا. میبینیم به حسین پولو از اینجا چقدر خفنه. واو اینجا الان رسیدیم به سیکرت گارده. داشت میشد بوش هم براتون فیلم بگیریم. داشت میشد تو آب رفت. ببینید این قسمت هم کلی از ارکیده های ریزو گذاشتن که با ذره‌بین میشه دید اینقدر ریزن. اینا مثلا این یکی رو آره اینم از این گیاه هاست که از وسط سنگ در اومده. الان اومدیم وارد پارک آخری که قراره ببینیم، پارک فلاور دوم. واه نارنگیاشو. یه این درخت فیلی ماداگاسکاره. چقدر خوشگله این کاکتوسا. ایسترن کابویز، اینا کابوی. چقدر درختای باحالی داره. کلاود فورستش سوفار بهترین پارکشو داشت. بعد اون پارک درختیه. این هم هنوز تمام نکردیم، شاید جای قشنگی برسه. تازه اصلش مونده.
اوه ایگوانا. لباست با حتی اجرا هم سته ها. واقعا حس کردم. اینجا توضیح نوشته راجع به نقش اژدها توی فرهنگ و سنت چینی و کلا از قدیم اژدها مهمترین موجود افسانه‌ایشونه. پادشاهاشون مثلا رسم داشتن که ادعا میکردن که ما نوادگان اژدهاییم. اژدها نقش زداییدن روح‌های خبیث رو دارن و همچنین نماد مسیر رسیدن از زمین به بهشت هستن. امسال سالی که داریم واردش میشیم سال اژدها است. دوباره اون کسایی که تو سال اژدها به دنیا میان خیلی افتخار میکنن که تو سال اژدها به دنیا اومدن. احتمالش 1/12. نگاه چه آبشاری زدن اینجا و آب میریزه رو آدم، قشنگ خنک میشی. اینجا همین هتل کشتی است، اسمش مارینا بی سنزه که داریم میریم بالای این برج کل شهر رو ببینیم. علی هم دوباره به جمعمون اضافه شد برای امروز. علی واو، حالا رسیدیم به این عرشه کشتی بالای هتل. و این توپی هم که اون وسط میبینی اون اولین اپل استوریه که روی آب ساخته شده. از زیر آب واردش میشه. آره از زیر. یکی از منابع اصلی درآمد سنگاپور پورتشه که 4مین پورت بزرگ دنیاه. اینفینیت کشتیه. این ساختمون هم که از اینجا میبینین دقیقا همین ساختمونیه که توش پارک‌های مختلف بود. ما 3 تاشو رفتیم. چقدر بزرگ و قشنگه. کلا نوشیدنی‌ها اینجا خیلی گرونن، نوشیدنی‌های الکلی مثل آبجو، کلا کاکتل، اینجور چیزا خیلی گرونه. به خاطر چی؟ مثلا الان نگاه کنین این بی آبجو رو، همینقدر آبجو رو گرفته علی $15، در حالی که حتی پایینم که ما توی یه مغازه، حالا نمیگیم یعنی اینجا گرونه حالا چون بالای برجی، ولی حتی تو مغازه خیلی خیلی لوکال محلی معمولی طورش هم بچه‌ها آبجو گرفته بودن 11-12 $بود، نه $12 هم داشت، تا حتی $16 به همین سایز. حالا ما ازش پرسیدیم که علی چرا آبجو انقدر گرونه؟ علی خودت توضیح بده به بچه‌ها. آره، سنگاپور خیلی دوست نداره شهرونداش به مواد مخدر گرایش پیدا کنن. خیلی تکسای زیادی رو سیگار و مخصوصا الکل میگیره. یعنی حتی 2-3 برابر میشه قیمت الکل. خیلی گرونه اینجا. حالا من به علی گفتم که بابا خب تو چرا اینو به من نگفتی؟ گفتش من حالا نمیدونستم و اینا. گفتم بابا تو از این به بعد هر کی بهت مسیج زد گفت من دارم میام سنگاپور، هستی یا نیستی، قبل از اینکه جواب بدی بگی هستم یا نیستم بگو حواست باشه دوتی فری الکل بگیر بیار اگه داری میای و بعد حالا جواب بده که هستم یا نیستم. آره، مصرف چند روز تو با خودت بیار چون که اینجا نمیصرفه. خب حالا راجع به سنگاپور و اینکه حقوق پایه سنگاپوریا چقدره و اینکه قدرت خریدشون چطوره اینو میتونی بهمون بگی؟ حتما. حقوق اوریج به خود قیمت دلار سنگاپوریا خیلی شبیه آمریکاست، یعنی نزدیک همون 60 که اوریج آمریکا میگیرن، ولی قیمت‌ها اینجا خیلی ارزون تره. به خاطر همین بعد که میای نورمالایزش می‌کنی یه چیزی میگن PPP GDP یهو میاد میشه دوم تو دنیا زیر لوکزامبورگ و کشوری که هیچی نداره، یعنی منابع طبیعی صفر، ولی مردم کشورش all over the world قوی ترین پاسپورت دنیا رو داره و مردم خیلی خوشحالی داره. یعنی یه جوری ساختن که پول داره جایی داره که بره رستوران $500، اون میدل کلاسی بره میدل کلاس، اونی هم که هیچی نداره بازم بتونه بره یه جایی زندگی بکنه. آره خیلی جالبه. مثلا اتوبوس اینجا هر جا بگیری بری همش $1 فقط میگیره. علی میگفتش که کل این کشور انگار مهندسی شده از خیلی از لحاظا. آره همونجوری که حسین میگفت سنگاپور خب چون منابع طبیعی هیچی نداره و اولش یه پورت بوده که چینی‌ها رو آوردن اینجا که رو پورت کار کنن، بعد شده یه کشور کوچولو. اسکله تجاری دیگه. آره اسکله تجاری. دیگه اینا از هر چیزی که دیدن میشده اصطلاحاً کره یه چیزی در بیارن، کره بگیرن کردن. یعنی ایرپورتشون قشنگ‌ترین ایرپورت دنیا 10 ساله که داره میشه و 10مین شلوغ‌ترین ایرپورت، فرودگاهش این اسکله‌اش و بعد توی آسیا بزرگترین هاب یا مرکز پزشکی چینی‌ها خیلی میان. 2 تا دونه کازینو داره که این 2 تا کازینو سالی 10 بیلیون رونیوشونه، کل استریپ وگاس 12. یعنی این 2 تا انقدر اینایی دارن چون تو چین غیرقانونی و همه میان اینجا برای قمار و خود سنگاپوری‌ها نمیتونن قمار کنن، باید برن یه مجوزایی بگیرن. عجب.
گرفتیم اومدیم جزیره سنتوسا. اینجا قرار تلکابین سوار بشیم و بریم از بالا جزیره رو ببینیم. آقا ما یه اشتباه تکنیکی رخ داد. ما اومدیم اینجا سوار این تلکابینا بشیم بریم ساحل. گویا باید تلکابین رو سوار می‌شدیم که بیام وارد این جزیره سنتوسا بشیم، نه که داخلش تازه سوار تلکابین شیم. الان رسیدیم به قسمت سنترال بیچ بازار. اینجا یه بازاره همینجوری در کنار آب همینجوری میریم و پر رستوران و بار و اینجور چیزاست. قرار غذا رو توی یکی از این جاها بشینیم بخوریم. ساحل پهلوونا، معروف ترین ساحل سنگاپور. نگاه کنید اینجا، آره هم سرسره آبی داره هم استخر. قشنگ یه پارک آبی درست کردن کاملا رایگان. خیلی خوشگل ساختن اینجا رو. نگاه اونور رو بگی، کلا جوش خیلی باحاله. همه آدما اومدن اینجا بعد شنا نشستن. خیلی باحاله. عجب شیشه و چه پری دریایی داخلش هم. پری دریایی از پایین بزرگتر مشخص میشه. آفرین به این تکنولوژی. زوم میکنه برات. این آقایون که روشون نمیشه، من که به عنوان یه خانوم ذره‌بین، قشنگ ذره‌بین رو گذاشتن و هر کی وارد میشه تمام. یه دونه دیگه هم هست. یه دونه دیگه. غذای کسدیامون رو گرفتیم، چیکن کسدیای مکزیکی. الان منتظریم که علی هم غذاشو بگیره و بیایم تو این مکان عالی. همه هم از استخر اومدن. الان پشت ما هم بچه‌ها با مایه نشستن. نگاه ما حواس غذا مکزیکی کردیم، به خصوص که دیگه فاز ساحلی و استوایی شد و ما رو برد تو حال هوای مکزیک. غذای مکزیکی گرفتیم این دفعه. اونم توی همچین جایی که پر فودتراک و اینجور چیزاست. از فودتراکشون همه با هم آره. رستورانه، چون یه منو داره. خیلی جالب بود. این اولین باری بود که همچین پدیده‌ای من دیدم. همیشه میریم مثلا مجتمع فودتراک‌ها اینا هر کدوم برای خودشون یه دونه صاحب دارن، میری از خودشون می‌خری. ولی در واقع اینجا کل مجموعش یه دونه رستورانه. میری اون وسط سفارشتو میدی، بعد یکی از این ماشینا برات غذا رو حاضر میکنن. کلش با همه، یه مونوپولیه فودتراک‌ها اینجا. بچه دارن قرار شده سرشون رو بگیرن زیر این دوشه خنکشن انقدر همه گرمه. علی اوردی با سر رفت. اوه حسین که با عینک آفتابی رفت. عینک آفتابی تو حداقل در می‌آوردی. خواستم اصلا دیگه همینجوری برم. علی هم که داره وضو میگیره. اینا که پیکنیک کردن چقدر باحالن اینجا. نگاه. آره تو سایه پیکنیک کردن. مشت شبشون هم دارن اینجوری. داره به پشت اون خانم نگاه میکنه، ایده میگیره. راست میگی. حالا داریم وارد از روی این پل رد میشیم که وارد جزیره میشیم. یه پل معلق پالاوان. ترافیک پلی هم داره. خیلی هم معلقه. زیادی معلق. کم بریز. میتونیم از قوانین فیزیک استفاده کنیم که این پل رو کاملا به چوب بدیم. واو خیلی خوشگله. حالا از این پل معلق رد شدیم اومدیم رسیدیم به این جزیره. این جزیره در واقع جنوبی ترین قسمت خاکی قاره آسیا است. در واقع کل قاره آسیا نقطه‌های جنوبی تر از این زیاد داره توی کشورهای اندونزی و فیلیپین، ولی اونا دیگه همه جزیره هن. یعنی اگه قاره به هم پیوسته آسیا رو نگاه کنید جنوبی ترین نقطهش میشه اینجا توی سنگاپور. البته که خود سنگاپور هم یه جورایی یه جزیره است، ولی چون که یه پل کوچولو داره به مالزی جزء محله به هم پیوسته زمینی به حساب میاد، جزء قاره به هم پیوسته آسیا و این میشه جنوبی ترین نقطه به هم پیوسته این قاره. جنوبی ترین نقطه قاره به هم پیوسته آسیا. نه تنها اومدیم به جنوبی ترین نقطه زمینی آسیا، بلکه اومدیم به
بالا ارتفاع ترین نقطه جنوبیه. جنوبی ترین نقطه آسیا. دیگه چقدر پله اومدیم بالا بنده خدا نفسش گرفت. منظره زیبای جنوب سنگاپور رو می‌بینیم. یه ذره بری پایین‌تر میرسی به خط استوا و من واقعا نمیدونستم تا الان، خیلی برام جالب بود که کل قاره آسیای زمینی که به هم پیوسته است توی شمال نیمکره جنوبی قرار داره. نه توی نیمکره شمالی قرار داره. رفتیم دوباره همچین کلامونو خیس کردیم زیر این دوشه، خیلی چسبید. باز شود دیده شود. ما اومدیم سوار این قطاره بشیم که مجانیه و قرار ما رو از این جزیره خارج کنه. بریم کنار شیشه. موفق شدیم سوار بشیم. قسمت شد قطار شهری سنگاپور رو هم امتحان کنیم. اومدیم اینجا با 2 تا ایستگاه از این جزیره میرسیم، یعنی از دقیقاً نقطه بیرونی جزیره میرسیم به چایناتاون. 80-90% جمعیتشون هم با این رفت آمد میکنن، کسی ماشین نداره. آره قوانین ماشین رو بگو چیکار میکنن که مردم ماشین سوار نشن؟ لایسنس پلیت 10 ساله بهت میدن، نزدیک 100,000 خورده هزار دلار پلاک ماشین. فقط پلاک در 10 سال. 100,000 دلار. اصلش اینه که تو یه ماشین 20,000 دلاری بخری 130,000 دلار باید براش بدی برای 10 سال، بعد 10 سال هم باید تموم شه، اکسپایر میشه. پشمام. ماشین خب خیلی گرونه، ولی بجاش از اون طرف سنگاپور دولتش یه طرحی داره برای خانه‌دار کردن مردمش. واسه خونه اول خودش میاد یه چیزی میسازه، کامپلکس‌های خیلی تعداد بالا میسازه با نرخ بهره خیلی کم و وام خیلی خوب میده به شهرونداش. خونه‌های 3-4 خوابه تر و تمیز سنگاپور لول 160-70 متری. پس مسکن دار شدن راحت میکنه، از اون طرف ماشین یکم سخت میشه. یهو وارد چایناتاون شدیم. شهر چینی‌های سنگاپور. البته که سنگاپور کلش قاعدتاً چایناتاونه. اینا رو بگی پلیس رو ببینی بغلتون همشون 18 سالشونه. 18 سالشونه. سنگاپور طرح چیز دارن، سربازی اجباری. دبیرستانشون که تموم میشه همه پسرا باید 2 سال یا 2 سال اجباری برن سربازی. رام نداره. یعنی نمیشه قبلش برن دانشگاه؟ آقا اینم برام خیلی شوک فرهنگی بود که پسرا رو حتی نمیذارن طرف تو اوج شکوفایی ذهنی خودش بره دانشگاه. این خیلی عجیبه. وسط محله چینی‌ها که همه جا چینی نوشته یا خیابون مسجد داره. ادغام فرهنگا اینجا خیلی جالبه. چه سختیه. این رستورانش چقدر معروفه. کباب جوجه کباب هم داره ها که دیشب ببین حجم آدمایی که تو این کشور میان بیرون که برن رستوران غذا بخورن واقعا پشمریزونه. اینجا معبد بودا توت رلیک تمپله، دندون بودا.
ببین چقدر لایه است، همینجوری هرچی نگاه میکنی لایه داره، طبقه هاش مثل لایه است. حالا بریم بغلش رو ببینیم که چه تزییناتی کردن. 25 اوه آره این چقدر دیگه از سیکس پک گذشته. اینو دست بزنی سیکس پک میاری یا 25 پک. دست بزن. اینجا الان هاکر سنتر وسط چاینا تاون، یه دونه غرفه، یعنی یه مجتمع بزرگه که پر غرفه‌های غذاخوریه و همش هم غذاهای محلی، اکثرا چینیه. حالت محلی داره دیگه، غذا همه محلی و خودشونیا کلی اینجا پره. 4-5 دلاره دیگه. قیمتا رو ببین دیگه. 6 کوچیک، نه 4 کوچیک، 6 بزرگ، 6 کوچیک، 9 بزرگ. آره قیمتا دیگه 5 چه جالب. اومدیم اینجا منتظریم که رقص آبی سنگاپور رو ببینیم که خیلی قشنگه. من یادم 12 سال پیش که اومدم اینجا فوق‌العاده خوب بود، خیلی خاطره خوبی به ذهنم مونده بود. حتی از مالزی خیلی قشنگ‌تره، اصلا طولانی‌تر هم هست، اصلا قابل مقایسه نیست. و در کنارش اینجا داریم همین این اپل استور رو می‌بینیم که روی آب ساختن، ساختمونش رو گرده. قشنگ کنارش. این فکر کنم عجیب ترین اپل استور دنیا باشه. آره. بارون میریزه رو سرمون، همه با چتر اومدن، نگاه همه چتر دارن، ما همینجوری زیر بارونیم. مجانی. با اون که همه چیز ساختگیه، انقدر خفن ساختن همه چیزو که آدم لذت میبره واقعا از دیدن این همه معماری جالب، از دیدن این همه نظم، این همه مدیریت خفن که اینجا رو به اینجا رسونده و این چیزا خودش واقعا جزء تجربه‌های ارزشمند سفره به نظرم. این مجسمه شیری که می‌بینید این در واقع نماد کشور سنگاپوره و خود اسم سنگاپور که در واقع سینگاپورا بوده و بعد شده سینگاپور به معنی شهر شیراست. میگن که اولین باری که یه شاهزاده مالایی تو قرن 15 وارد این جزیره شده فکر میکنه شیر دیده، در صورتی که اینجا اصلا شیر نداره. حالا یا طرف ببر دیده یا یه گربه‌سان بزرگ دیده فکر کرده شیره، ولی به هر حال اسم اینجا رو میذاره شهر شیرها و این اسم بعداً توسط انگلیسی‌ها که اینجا رو مستعمره کرده بودن دوباره رو میاد و برجستگی تازه‌ای پیدا میکنه و رسمیت پیدا میکنه به خاطر اینکه انگلیس اینجا رو به عنوان یه اسکله تجارت خیلی با ارزش میشناخته و میگه که شهر شیرها خیلی اسم برازنده‌ایه برای اینجا و دیگه این اسم سینگاپور روش میمونه. منتها اگه نگاه کنید پایین این مجسمه ماهیه، یعنی این مجسمه تلفیق شیر و ماهیه، چون که ماهی توی فرهنگ محلی اینجا نقش برجسته‌ای داشته. دیگه این دوتا رو اومدن با هم دیگه ترکیب کردن و شده نماد کشور سنگاپور و این یکی از نمادین ترین نقطه های این کشوره. قبل از ترک کردن سنگاپور رو رفتن به فرودگاه اومدیم گوگل صبحونه هتل رو نخوردیم که بیایم اینجا گوگل صبحونه بخوریم و گوگل سنگاپور هم بهتون نشون بدیم. مستقیم اومدیم تو قسمت
صبحونه‌اش، سالن صبحونه خوری. منظره این قسمت صبحونه خوریش. نگاه اینجا کلی غرفه‌های مختلف داره، از هندی مدیترانه‌ایش اسمش هست مکان. نگاه کن حتی ظرفاش هم مسیه، خیلی خوشگله. این هم غذاهای قسمت آسیاییشه. البته باید بگم که ما برای صبحونه اومدیم، واسه همین گزینه‌هاش خیلی کمتره، معمولاً برای ناهار خیلی بیشتره. این هم دیگه قسمت میوه ها، هندونه و پشم فروت و طالبی. اینجا فضای بین دوتا ساختمونه که از طبقه هفتم به هم دیگه راه دارن. ما همجوری ساک به دست داریم برای خودمون میریم، بعد این باید بریم فرودگاه. اون پایین هم دوباره یه دونه گاردن دیگه داره، گفت طبقه 6م گاردنه. میبینی؟ خیلی قشنگه باغچه پایین. حالا اومدیم فرودگاه سنگاپور. شاید باورتون نشه ولی یکی از جاذبه های کشور سنگاپور همین فرودگاهشه. پر ربات و تکنولوژی و چیزای خیلی خفنه. بچه‌ها خوش اومدید به جول میگن مروارید سنگاپور. عجب فرودگاهیه. همین الان رسیدیم به طبقه اول که دیگه بریم قشنگ از نزدیک این جواهر رو ببینیم. وای چقدر جذابه. ببینید چقدر خفنه. واو چرا؟ نگاه اینا اومدن چه سشن عکسبرداری و فیلمبرداری حرفه‌ای، جستایی میگیرن با دوربین حرفه‌ای. اومدن فرودگاه که فقط از این عکس و فیلم بگیرن، انقدر جاذبه‌اش محبوب و معروفه. ببینید این فرودگاه چقدر اکتیویتی و فعالیت‌های مختلف داشته که ما اگه زودتر می‌اومدیم میتونستیم تمام اینا رو بریم. حالا اومدیم روی این پل که یکی از جاذبه‌های بلیتی این فرودگاه بود. $14 نفره. اینجا 12 سال پی در پی به عنوان بهترین و پیشرفته ترین فرودگاه دنیا شناخته شده و به عنوان بهشت ترانزیت یا لی‌اوور شناخته میشه. به خاطر اینکه آدمایی که توی این فرودگاه ترانزیت دارن به جای اینکه ناراحت باشن خوشحالن، چون که یکی از سرگرمی‌های اصلی سفرشون اینه که بیان تو فرودگاه سنگاپور گردش و تفریح کنن و به تمام قاره‌های دنیا بجز آمریکای جنوبی پرواز داره. یکی از بزرگترین شبکه‌های پرواز دنیا رو داره. به کشورهای آمریکا، استرالیا، کشورهای عربی، اروپایی، به تمام اینا پرواز داره. نگاه این زمینش هم شیشه‌ای. الان ما این بشکنه ما دیگه رفتیم کف فرودگاه. اگه اومدین سنگاپور خوب وقت بذارین برای این فرودگاه و امیدوارم که شانستون بزنه. اگه کلا تو سفرم بودین یهو یه لی‌اوور بهتون تو سنگاپور بخوره، چون خیلی اینجا فعالیت‌های باحال و هیجان انگیز وجود داره. آره بچه‌ها 5 ساعت زودتر بیاین فرودگاه قبل پرواز که قشنگ بتونین از این فرودگاه لذت ببرین. اینم از پایین سفرمون به کشور سنگاپور که پیشرفته‌ترین کشور آسیاست که خیلی کوتاه بود اما واقعا چسبید. واقعا شگفت زده شدیم با این کشور. اگه هنوز سابسکرایب نکردید دکمه سابسکرایب همین الان بزنید که ویدیوها رو از دست ندید. با همون همراه باشید.